یواش با شالکه و آینتراخت فرانکفورت کمتر میکنه. اما میخوایم در مورد این هفته و کلا در مورد بوندسلیگا بیشتر صحبت کنیم. امیر علیزاده عزیز با ما هستن. سلام، شبتون بخیر. خوش اومدید. منم خدمت شما بینندگان عزیز سلام عرض می‌کنم. خب به 50مین سال برگزاری بوندسلیگا رسیدیم. حالا در مورد هفته 13 و کارهای اتفاقاتی که انجام تو بایر مونیخ کماکان داره، با اقتدار پیش میره، با فقط یه باخت و یه مساوی که داشته با 34 امتیاز در صدر هست و تیم‌های دیگه هم به دنبالش. دوست دارم بیشتر در مورد این هفته و به صورت جامع صحبت کنیم در مورد بوندسلیگا که چیکار کردن در این چند سال، در این 50 سال به جوانگرایی رو آوردن. آیا در جام جهانی چیکار کردن؟ مثلا تیم ملی آلمان که چکیده این لیگشون هست. خیلی صحبت کردم آره. ببینید بوندسلیگا البته به دو بخش تقسیم کرد. ما لیگ آلمان خیلی قدیمیه، بیشتر از 50 سال عمر داره، ولی به این شکل که از حرفه‌ای شد 50 سال. امسال 50مین فصل بوندسلیگا به عنوان لیگ حرفه‌ای هستش و خب شرایط ویژه‌ای هم پیدا کرده، خیلی پیشرفت کرده از خیلی لحاظ. الان میشه گفت از مثلا خیلی از فاکتورهای مختلفو که در نظر بگیریم بوندسلیگا مثلا الان سودآورترین لیگ فوتبال جهان در 3 سال گذشته پیاپی از لحاظ سود مالی سودآورترین بود. یعنی با اینکه لیگ برتر انگلیس پردرآمدترینه ولی لیگ بوندسلیگا سود بیشتری داشته به خاطر حالا هزینه‌های کمتر و اینا. و این یک بره این که حرفه‌ای شد، یک بره هم این که از فدراسیون فوتبال سازمان لیگ مستقل شد. یعنی در واقع الان سازمان لیگ آلمان یکی از بهترین نمونه‌های مدل‌های موفق اداره کردن استقلال در اداره لیگ حرفه‌ایه. سال حدود 2000 بود که سازمان لیگ آلمان یا DFL تشکیل شد و اون موقع در اون سال اگه یادتون باشه فوتبال آلمان اصلا وضعیت خوبی نداشت. در یورو 2000 در مرحله اول حذف شدن و تمام امیدشون به تک استعدادایی مثلا سباستیان دایسلر و میشایل بالاک و اینا بود، ولی سالی بود که مثلا لوتار ماتئوس در 40 سالگی هنوزش توی تیم ملی لیبرو بازی میکرد. و توی اون فصل 2000-2001 من خاطرم هست که یه بازی بود که خیلی ازش الان به عنوان نقطه عطف یاد میکنن که تیم انرژی کتبوس اومد بدون یک دونه بازیکن آلمانی تو زمین، یعنی 11 تا بازیکن خارجی داشت، اغلبا بازیکن‌های خیلی بی‌کیفیت. بعدش هم چقدر رسانه‌ها اینا چقدر اومدن اعتراض کردن به این قضیه. درست میگم؟ دقیقاً. بعد خب سازمان لیگ از وقتی که تشکیل شد، سازمان لیگ آلمان یه برنامه‌ریزی بلند مدتی کرد. اومد هم از لحاظ درآمدزایی یه سری شرکت‌هایی رو تشکیل داد، یه سری برنامه‌هایی رو درست که برای بازاریابی و برای افزایش درآمدش به موازات اون هم اومد گفت خب مشکل فوتبال آلمان کمبود استعداد، مشکل فوتبال آلمان الان اینه که عقب افتاده از خیلی از کشورها از لحاظ سیستم بازی، از لحاظ استعداد و خیلی عوامل دیگه. ما بیایم چیکار بکنیم؟ اومدن از سال 2002 در واقع اوایل امسال ژانویه امسال 10 سالگیش رو جشن گرفتن. این 10 سالگی این تصمیم رو اومدن و بعد رئیس سازمان لیگ آلمان اومد گزارشی داد. سال 2002 اومدن استفاده از آکادمی‌های فوتبال، حالا خودشون میگن مراکز پرورش استعدادها. آکادمی توی ایران یه مقدار بار معنای متفاوتی پیدا کرده. آکادمی مدرسه فوتبال به اون معنای واقعیش. اومدن اینو در پروژه لایسنسینگ داخل کردن. حالا میدونید که الان بوندسلیگا یکی از سختگیرانه‌ترین فرآیندهای لایسنسینگ رو تو فوتبال جهان داره. یعنی خیلی سخت به یه باشگاه و سختگیرانه به یه باشگاه مجوز میدن که بیاد، بله لایسنس مجوز میدن که بیاد در فوتبال در لیگ شرکت بکنه. حالا باید تراز مالیش مثبت باشه، بدهی نداشته باشه. یکی از فاکتورهایی که گفتن باید حتما یه باشگاه فوتبال داشته باشه مدرسه فوتبال، همین مراکز بود. بعد اومدن یه سری استاندارد تعیین کردن، گفتن حتما یه باشگاه باید یک مدرسه فوتبال با این شرایط و با این استانداردها داشته باشه تا ما بهش لایسنس بدیم که اصلا بتونه حضور پیدا بکنه. در حقیقت اومدن یه پشتوانه سازی انجام دادن برای تیم‌های پایه‌ایشون. یا هر تیمی که داره میاد تو بوندسلیگا در بوندسلیگا یک داره بازی یا نه در دو تا بوندسلیگا، یعنی 36 تا باشگاه در دو تا بوندسلیگا داره، در این دو تا لیگ داره بازی میکنه، پشتوانه سازی داشته باشه، خود جووناش باشن و جووناش داشته باشن تا در آینده به اون مشکلی که سال 2000 خوردن نخورن.
بله دیگه اومدن بعد سال به سال هم بازرسای خودش رو سازمان لیگ میفرسته، هر 36 تا باشگاه رو بازرسی میکنن که این ویژگی‌ها رو باید این مدارس فوتبال داشته باشن، امتیاز بندی میکنن و نه تنها مثلا اگه امتیاز منفی بگیرن که خب بهشون اصلا مجوز نمیدن، اگر اصلا میخوام یه شرکت کنم. بله اگر هم امتیاز مثبت بگیرن یه سری پاداشهای نقدی، یه سری پاداشهای دیگر رو در نظر میگیرن. نتیجه این شده الان که تو این 10 سال از زمان گذاشتن این قانون این 36 تا باشگاه حدود 600 میلیون یورو سرمایه گذاری کردن تو این مدارس فوتبال و نتیجهش الان این شده که مثلا میانگین سنی که در فصل 2001-2002 میانگین سنی بازیکنان تو بوندسلیگا که مثلا بوده بالای 27 سال بوده الان رسیده به 25 سال و الان بیشتر از فصل گذشته بیشتر از 50% بازیکنای یعنی بیشتر از نصف بازیکنای بوندسلیگا محصول این آکادمی‌ها و این مراکز بودن و خب فوایدش برای فوتبال یه ذره ما هم بریم، حالا چی بهتون بگم، یه ذره بریم الگو برداری کنیم، بریم ببینیم چه کار کردن واقعا اینا که اینقدر موفق شدن. بعد من یه سوال دیگه هم داشتم از خدمتتون. حالا ما توی لالیگا که نگاه می‌کنیم در اصل 2 تا قطب داریم، رئال مادرید و بارسلونا، همیشه هم دیگه بدون هیچ مشکلی، یه 2 تا شاید باشگاه فوتبالی که از لحاظ مالیش مشکلی نداره. اما دقیقاً اینو به قول شما حالا یه صحبتی کردیم، من می‌خوام یه ذره صحبت باز کنم که حالا بیننده‌های عزیزم مطمئنم که به این بحث علاقه‌مندن که شاید از لحاظ مالی این 2 تا باشگاه باشن که هیچ مشکلی نداشته باشن. حالا تو آلمان شما میگین طرف یعنی باشگاه علاوه بر این مدارس فوتبال و آکادمیایی که هست باید حتما تراز مالی مثبت داشته باشه، یعنی یه جوری که بتونه اون دخل و خرجش با هم دیگه جوری در بیاد، بتونه یه بعد بیشتر توضیح بدیم. و هم این که آیا این دو قطبی گرایی، حالا مثلا بایر مونیخ، شالکه، بروسیا دورتموند، اینا رو ما داریم کماکان در کشور آلمان می‌بینیم، در بوندسلیگا می‌بینیم یا نه مثلا تیم‌های دیگه‌ای هم میتونن بیا مدعی بشن؟ ببین اصولا یکی از جذابیت‌های بوندسلیگا اگه بشه اسمش رو جذابیت گذاشت، به هر حال یه مقدار پیش بینی ناپذیرتر از مثلا لالیگا یا لیگ برتر انگلیسه. شما لالیگا رو میتونید هر فصل پیش بینی کنید که یا بارسلون قرار میشه یا رئال مادرید. ولی در مورد بوندسلیگا خب بایر مونیخ خب همیشه احتمالش بیشتر از همه است، به هر حال خیلی ابرقدرته و فاصلهش با فاصله بایر مونیخ با بقیه باشگاه‌ها خیلی زیاده. ولی این که رقابت بیشتر و فشرده‌تره در بوندسلیگا یه دلیلش اینه که فوتبال آلمان از سیستم بازاریابی و درآمدزایی غیر متمرکز استفاده کرد. یعنی خود سازمان لیگ درآمدا رو کسب میکنه و توزیع میکنه بین باشگاه‌ها. یعنی خیلی وقت پیش، الان مثلا لیگ انگلیس و لیگ ایتالیا هم اینجوریان، ولی لیگ آلمان همیشه اینطوری بوده و یه مقدار متوازن‌تره شرایط. ولی خب الان اون حالت دو قطبی واقعا الان در فوتبال آلمان هم داره پیش میاد. یعنی حالا اون یک قطبی بودنش حالا بود بایر مونیخ، الان بروسیا دورتموند واقعا اونم یه نمونه خیلی موفقه، واقعا میشه به عنوان الگو در نظرش گرفت که یه باشگاه چجوری که چند سال پیش در آستانه ورشکستگی بود و واقعا در دست و پا میزد تو بوندسلیگا، الان 2 فصل قهرمان شده. از لحاظ همین یک شنبه گذشته مجمع عمومیشون بود، مدیر عاملش اومد گزارش‌های مالیشو داد، خیلی سودآوری خیلی بالایی داشتن، درآمدزایی خیلی خوبی داشتن و امیدوار بودن که ابراز امیدواری کردن که این فرایند با ثبات و با دوامی باشه و بتونن که و اغلب رسانه‌های آلمان هم دیگه دارن الان خیلی جدی صحبت اینو می‌کنن که دیگه این حالت دو قطبی در فوتبال آلمان هم پیش خواهد اومد. بله. حالا یکی از بندهای اساسنامه فیفا این هستش که اون 4 تا بندی که رعایت میشه، حق پخش تلویزیونی هست، کپی رایت هست، اینا حالا همش در آلمان و فروش بلیط هست داره رعایت میشه. یعنی آلمانی‌ها کلا به نظم و انضباط معروفن دیگه تو کالو. همونطوری که گفتم توی صحبت‌های اولم، اومدن سازمان لیگ برنامه‌ریزی خیلی خوبی داشت برای درآمدزایی و بازاریابی. الان تو گزارشی که گزارش مالی که برای سال 2011 ارائه دادن، این لیگ‌های برتر اروپا رو با هم مقایسه کردن، لیگ آلمان از لحاظ درآمدهای تجاری، یعنی اگه شما حق پخش تلویزیونی رو بذارین کنار که توی اون لیگ برتر انگلیس واقعا با فاصله اوله، اگه اونو بذارین کنار، درآمدهای تجاری از لحاظ درآمدهای اسپانسرینگ، درآمدهای روز مسابقه و حالا مثلا فروش اقلام تجاری مثلا حالا پیرن و اینا که به اصطلاح بهش میگن مرچندایزینگ، تو اونا اوله.
توی اونا اگه درآمد تلویزیونی کنم، یعنی واقعا با برنامه پیشرفته. مثلا سازمان لیگ آلمان اومده چندین شرکت زیر مجموعه رو تأسیس کرده، اونا به طور تخصصی تو هر حوزه فعالیت میکنه. یه شرکت برای بازارهای بین‌المللی، یه شرکت برای حق پخش تلویزیونی، یه شرکت برای برنامه‌های درآمدهای تجاری و غیره. خیلی متشکرم. من خیلی دوست دارم با شما خیلی بیشتر صحبت کنیم. حالا این چون بحث تخصصی هست، یعنی خیلی جالبه کلا بحثمون، چون گفتم ما امشب واقعا فرصتمون کم هست. ان شاء الله این قول از شما میگیریم که یه شب با فرصت بشینیم با هم دیگه در مورد همین مسائلی که هست که خیلی خیلی هم تو فوتبال ما، یعنی اگه من فکر می‌کنم اگه تو فوتبال ما اگه یه دونه از اینا رعایت می‌شد خیلی بهتر بود. خیلی متشکرم امیر عزیز، متشکرم. خیلی متشکرم. خب میریم بخش دوم رقابت‌های هفته 13 بوندسلیگا رو با هم ببینیم، برمیگردیم باز هم در خدمت شما خواهیم. میریم سراغ بازی بعدی، دیدار ماینز در مقابل بروسیا دورتموند.